چو بگذشت بر کنده بر خوشنواز سپاهش شد از خاست بینیاز به آهن ببستند پای قباد ز تخت و نژادش نکردند یاد چو آگاهی آمد به ایران سپاه از آن کنده و رزم پیروز شاه خروشی برآمد ز کشور به درد از آن شهریاران آزاد مرد چو اندر جهان این سخن گشت فاش فرود آمد از تخت زرین بلاش همه گوشت بازو به دندان بکند همی ریخت بر تخت خاک نژند سپاهی و شهری ز ایران به درد زن و مرد و کودک همی مویه کرد همه کند موی و همه خسته روی همه شاه جوی و همه راه جوی که تا چون گریزند زیران زمین گرایند لشکر از آن دشتکین پادشاهی بلاش پیروز چهار سال بود چو است با سوگ ماهی بلاش سرش ز گرد و رخش پرخراش سپاه آمد و موبد موبدان هران کس که بود از رد و بخردان فراوان به با اوز پند سخنها که بودی و سود مند بران تخت شاهیش بنشاندند بسی زر و گوهر برفشاندند چو بنشست برگاه گفت ای ردان به رای و دل بخردان شما را بزرگیست نزدیک من چو روشن شود رای تاریک من بگیتی گیتی هران کس که نیکی کند بکوشد که تا رای ما نشکند هران کس کجا باشد و بد سگال که خواهد همی کار خود را حمال نخستین به پندش توانگر کنم چون نبزیرد از خونش افسر کنم هر گه که زین لشکر دین پرست بنالد بر ما یکی زیر دست دل مرد بیدادگر بشکنم همه بیخ و شاخش زبون برکنم مباشید گستاخ با پادشاه به بیژه کسی کو بود پارسا که او گاه زهر است و گه پای زهر مجویید از زهر تریاک بر که او گاه زهر است و گه پاد زهر مجویید از زهر تریاک بر زگیتی تو خوشنودی شاه جوی مشو پیش تختش مگر تازه روی چو خشما برد شاه پوزش گزین همی خان به بیداد و داد آفرین هر آنگه که گویی که دانا شدم به هر دانشی بر توانا شدم چنان دان که نادانتری تری آن زمان مشو بر تن خیش بر بدگمان و اگر کار بندید پند مرا سخن گفتن سود مند مرا زشاهان شاهان داننده یابید گنج کسی را ندیدم به رنج بر او مهتران آفرین خواندند ز دانای او فرو ماندند برفتند خشنود زیبان اوی به یزدان سپرده تن و جان اوی به دانگه که پیروز شد سوی جنگ یکی پهلوان جست با رای و سنگ که باشد نگهبان تخت و کلاه بلاش جوان را بود نیک خوا. بدان کار شایسته بود صوف زای یکی نامور بود پاکیز رای جهان دیده از شهر شیراز بود سپه بد دل و گردن افراز بود همو مرزمان بود به زابل ستان به بست و به غزنین و کابل ستان چو آگاهی آمد سوی سوف زای ز پیروز بی رای و بی رهنمای ز سرشکش به رخ برچکید همه جامعه پهلوی بردرید ز سر برگرفتند گردان کلاه به ماتم نشستند با سوگ شا همی گفت برکینه شهریار بلاش جوان چون بابد خواستار بدانست کان کار بی سود شد سر تاج شاهی پر از دود شد سپاه پراگند را گرد کرد به زد کوس و وزدشت برخاست گرد فراز آمدش تیغ زن صد هزار همه جنگ جوی از در کارزار درم داد و آن لشکر آباد کرد دل مردم کینه بر شاد کرد فرستاده ای خواند شیرین زبان خردمند و بیدار و روشن روان یکی نامه بنوشت پر داغ و درد دو دیده پر از آب و رخسار زرد به نام درون پندها یاد داد ز جمشید و کی خسرو و کی قباد و آن پس فرستاد نزد بلاش که شاه تو از مرگ غمگین مباش که این مرگ هر کس بخواهد ششید شکیبایی و نام باید گزید زباد آمده باز گردت به دم یکی داد خانت شد دیگر ستم کنون من به دستوری شهریار بسیجم بر این گونه بر کارزار که از این کینه و خون پیروز شاه بنالد ز چرخ روان هور و ما فرستاد زین روی برداشت پای و آن سوی گریان بشد باز جای بیا راست لشکر چو پر تزرب بیا مرز زاول ستان سوی مرو یکی مرد بگزید بیدار دل که آهسته دارد به گفتار دل نویسنده نامه را گفت خیز که آمد سر خامه را راست خیز یکی نامه بنویس زی خوشنواز که ای بی خرد روبه دیب ساز گنهکار کردی به یزدان تنت شود موی بر تو پیراهنت به شاهان که تو کردی ای بی وفا ببینی کنون زور تیغ جفا بکشتی شهنشاه را بی گناه جهاندار بهرام شاه یکی کین نو ساختی در جهان که آن کین هرگز نگردد نهان چرا پیش او چون یکی چاپلوس نرفتی چو برخواست آبای کوس نیای تو زین خاندان زنده بود پدر پیش بهرام پاینده بود من اینک به مرو آمدم کین خواه نماند به هیتالیان تاج و گاه اسیران و آن خواسته هرچه هست که از رزمگه آمد استت به دست همه باز خواهم به شمشیر کین به مرو آورم خاک توران زمین نمانم جهان را به فرزند تو نبر دوده و خیش و پیوند تو به فرمان یزدان ببرم سرت ز خون هم دریا کنم کشورت نکین باشد این چند گویم دراز که از کین پیروز با خوشنواز شود زیر خاک پی من تباه به یزدان روانش بود داد خواه فرستاد با نامه سوفزای بیامد چو شیر ز جای چو آشفته آمد بر خوشنواز بشد پیش تخت و ببردش نماز به دوداد پس نامه یسوف زای همی بود یک چند پیشش به پای نویسنده نامه را داد و گفت که پنهان بگو یان چه نرمست و زفت به مهتر چنین گفت مرد دبیر که این نام پرگرز و تیغ است و تیر شکسته شدن مرد جنگ از ما پرسخن نام یسوف زای همان در زمان زود پاسخ نبشت سخن هرچه بودن در او خوب و زشت نخستین چنین گفت که از کردگار به ترسیم و از گردش روزگار که هر کس که بوده است یزدان پرست نیاورد در عهد شاهان شکست فرستادمش نامه پندمند دگر عهد آن شهریار بلند بر او خار بود آن چه گفتم سخن همندیشه ی روزگار کهن چو او کینه برگشت و من چار جوی سپه را چو روی اندر آمد روی به پیروز بر رخت را شفته شد نبر کام من شاه تو کشته شد. چو بشکست پیمان شاهان داد نبود از جوانیش یک روز شاد. نیامد پسند جهان آفرین تو گویی که بگرفت پایش زمین. هر آن کس که عهد نیا کند سر راستی را به پای افگند چو پیروز باشد به دشت نبرد شکسته به کند درون پرز کرد. گرایی ای تو ایدر در است هست، نه جنگ و نه جنگ کاسته است. فرستاده با نام تازانز جای به یک هفته آمد سوی صوف زای. چو برخاندن نام را پهلوان به دشنام بکشاد گویا زبان. ز میدان خروشیدن گاو دم شنیدند و آبای روین خم به کشمیهن آورد چندان سپاه که بر چرخ خورشید گم کرد را بر این هم نشان روز بگذاشتند همین راه را خانه پنداشتند چو آگاهی آمد سوی خوشنواز به دشت آمد و جنگ را کرد ساز به پیکند شد رزمگاهی گزید که چرخ روان روی هامون ندید و از این روی پرکین دل صوف زای به کردار بادن در آمد زجای چو شب تیر شد پهلوان سپاه به پیلان آسود بربست راه تلایه همین گشت بر هر دو سوی جهان شد پراباز پرخاش جوی. غوه پاس بانان و بانگ جرس همی آمد از دور بر پیش و پس. چنین تا پدید آمد از میغ شید، در و دشت شد چون بلور سپید. دو لشکر همی جنگ را ساختند، درفش بزرگی برافراختند. از آواز گردان پرخاش خر بدر رید مر ها را جگر. هوا دام کرکس شد از پر تیر. زمین شد ز خون سران آبگیر. ز هر سوز مردان تلی کشته بود کرا از جهان روز برگشته بود. به جنبید بر قلب گه سوف زای یکا یک سپاه هندر آمد ز جای، و زان روی با تیغ کین خوشنباز بپیچید و آمد به تنگی فراز یکی تیغ زد بر سرش سوف زای سپاو در آمد به تندی زجای بجست از کف تیغ زن خوشنباز به شی بندن انداخت از پس پراز بدیدان که شد روزگارش درشت، انان را بپیچید و بنمود پشت چو باد دمان از پسش سوف زای همی تاخت با نیزه سرگرای وسی کرد زن نامداران اسیر وسی کشته شد هم به پیکان و تیر همی تاخت تا پیش لشکر رسید به رهبر وسی کشته و خسته دید زبالا نگه کرد پس خوشنواز سپه را به هامون نشیب و فراز همه دشت پر و خاسته شده دشت چون چرخ آراسته سلیح و کمرها و اسب و رهی ستام و سنان و کلاه مهی همی برد هر کس بر سووف زای تلی گشته چون کوه البرز جای ببخشید یک سر همه بر سپاه نکردن در آن چیز ترکان نگاه به چنین گفت که امروز کار به کام دل ما بود از روزگار چو خورشید بن ماید از چرخ دست بر این دشت خیره نباید نشست به کین شهنشاه ایران شویم بر این دز به کردار شیران شویم همه لشکرش دست بر بر زدند همی هر کسی رای دیگر زدند بر این هم نشان تاز خم سپهر پدید آمدن زیور تاج مهر تبیر بر آمد ز پرد سرای نشست از بر بار بر سوف زای فرستاده ای آمد از خوشنواز به نزدیک سالار گردن فراز که از جنگ و پیکار و خون ریختن نباشد جز از رنج و آبیختن دو مرد خردمند نیکو گمان به دوزخ فرستیم هر دو روان اگر باز جویی ز راه ردی بدانی که آن کار بود ایزدی نبر باد شد کشت پیروز شاه که زختر سر آمد به دو سال و ماه گنهکار شد زان که بشکست عهد گزین کرد هنزل بیانداخت شهد کنون بودنی بود و بر ما گذشت خنک آن که گرد گذشته نگشت اسیران و از خاسته هرچه بود ز سیم و زر و گوهر نابسود ز اسب و صلیح و ز تاج و ز تخت که آن روز بگذاشت پیروز وقت فرستم همه نزد سالار شاه سرا پرده و گنج و پیل و سپاه چو پیروزگر سوگ ایران شوی به نزدیک شاه دل ایران شوی نباشد مرا سوگ ایران بسیج تو از عهد بهرام گردن مپیچ شهنشاه گیتی ببخشید راست مرا ترک و چین است و ایران تو راست چو بشنید پیغام او صوف زای بیاورد لشکر به پرد سرای فرستاده را گفت پیش سپاه بگویان چه بشنیدی از رزم خواه بیامد فرستاده خوشنواز بگفتان چه بود آشکارا و راز چنین گفت لشکر که فرمان تو راست به دین آشتی رای و پیمان تو راست به ایران نداند کسی از تو به به ما بر توی شاه و سالار و مه چنین گفت با سرکشان صوف زای که امروز ما را جزین نیست رای کزیشان از این پس نجوییم جنگ به ایران بریم این سپه بیدرنگ که در دست ایشان بود که قباد چو فرزند پیروز خسرو نژاد همان موبد موبدا و ز لشکر بزرگان برنا و پیر اگر جنگ سازیم با خوشنواز شود کار بی سود بر ما دراز کشد آن که دارد ز ایران اسیر قباد جهانجوی چون اردشیر اگر نیستی در میان قباد ز موبد نکردی دل و مغز یاد گر او راز ترکان بداید بروی به روی نماند به ایران جز از گفت و گوی یکی ننگ باشد که تا رست خیز بماند میان دلیران ستیز فرستاد را نغز پاسخ دهیم در این آشتی رای فرخ نهیم مگر باز بینیم روی قباد که بی او سر پادشاهی مباد. همان موبد پاک دل اردشیر کسی را که بینید برنا و پیر. فرستاده را خواند پس پهلوان سخن گفت با او به شیرین زبان. چنین گفت کین ایزدی بود و بس جهان بد سگالت نگوید به کس. بزرگان ایران که هستند اسیر عباد است با نام دار اردشیر دگر هر که دارید بر نای بند فرستید سوی من شرجمند دگر خواسته هر چه دارید نیز ز دینار و از تاج و هر گونه چیز یکا یک فرستید نزدیک من به پیش بزرگان این جمن. به تاراج و کشتن نیازیم دست که ما بینیازیم و یزدان پرست ز جیهون به روز دهم ده بگذریم و آن پس پی خاک را نسپریم همه هرچه گفتم تو را گوش دار چو رفتی یکا یک برو بر شمار فرستاده هم در زمان گشت باز بیامد گرازان بر خوشنواز به گفتان چه بشنید و زو گشت شاد همان گاه برداشت بند قباد همان خاست سر به سر گرد کرد کجا یافت از خاک و دشت نبرد همان تخت و با تاج پیروز شاه چو چیز پراگنده یا آن سپاه فرستاد یک سر سوی صوف زای به دست یکی مرد پاکیز رای چون لشکر بدیدند روی قباد ز دیدار او انجمن گشت شاد بزرگان همه خیمه بگذاشتند همه دست بر آسمان داشتند که پور شهنشاه را بیگزند بدیدند با هر که بود ارجمند همان گه فروهشت پرد سرای سپهبد به اسبند را برد پای ز جیهون گذر کرد پیروز و شاد ابا نام بر موبد و کیقباد چو آگاهی آمد به ایران زمین از آن نیک پی مهتر بافرین همان جنگ و پیکار با خوشنواز ز رای چنان مرد نیرنگ ساز همان موبد موبدا و نرد شیر، نردشیر اسیران که بودند برناو و پیر که از جنگ برگشت پیروز و شاد گشاده شد از بند پای قباد بیاورد و اکنون ز جیهون گذشت ز ایران سپاه است بر کوه و دشت خروشی ز ایران برآمد که گوش تو گفتی همی کر شود زان خروش بزرگان فرزانه برخواستند پذیر شدن را بیاراستند بلاشان زمان تخت زرین نهاد که تا برنشیند او که قباد چو آمد به شهر در اون صوف زای بزرگان برفتند یک سرز جای پذیر شدن را بیاراست شاه همی رفت با آن که بودش سپاه بلاشان زمان دید روی قباد رها گشته از بند پیروز و شاه مرو را سبک شاه در بر گرفت ز و چین دست بر سر گرفت ز راه شاه آمدند گشاد دل و نیک خواه آمدند بفرمود تا خان بیاراستند می و رود و رامشگران خواستند همی بود جشنی نبر آرزوی ز تیمار پیروز آزاد خوی همه چامگر سوفزار ستود به بربت همی رزم ترکان سرود مهان را همه چشم بر صوفزار از او گشت شاد و به رای همه شهر ایران به دو گشت باز کسی را که بود کینه خوشنواز بدان پهلوان دل همی شاد کرد روان راز اندیشه آزاد کرد به صوف زای از جهان بی همال همی رفت زین گونه تا چهار سال نبودی جزان چیز کو خواستی جهان را به رای خدا راستی چو فرمان او گشت در شهر فاش به خوبی بپرداخت گاه از بلاش بدو گفت شاهی نرانی همی بدان راز نیکان ندانی همی همی پادشاهی به بازی کنی ز پری و وزبی نیازی کنی قباد از تو در کار داناتر است بدین پادشاهی تواناتر است به ایوان خیشان درآمد آمد بلاش نیارست گفتن که ای در مباش همی گفت بی رنج تختین بود که بی کوشش و درد و نفرین بود پادشاهی قباد چهل و سه سال بود چو بر تخت بنشست فرخ قباد کلاه بزرگی به سر برنهاد سوی تیسفون شد ز شهر ستخر که آزادگان را بدو بود فخر چو بر تخت پیروز بنشست گفت که از من مدارید چیزی نهفت شما را سوی من گشاده است راه به روز سپید و شبان سیاه بزرگان کسی کو به گفتار راست زبان را بیارست و کجی نخواست چو بخشایش آرد به خشم سر راستان خاندش رهنمون نهد تخت خوشنودی در جهان بیابد به داد آفرین مهان دل را دور دارد زکین مهان و کهانش کنند آفرین هر آنگه که شد پادشا کرژگوی ز کرژی شود شاه پیکار جوی. سخن را بباید شنید از نخست چو دانا شود پاسخاید درست چو دانند مردم بود آزور همی دانش او نیاید ببر هر گه که دانا بابد پرشتاب چه دانش مرو را چه در سر شراب چنان هم که باید دل لشکری همه در نکوهش کند کهتری توانگر کجا سخت باشد به چیز فرو تر شد ز تربیش نیست چو درویش نادان کند مهتری به دیوانگی ماند این داوری چو عیب تن خیش داند کسیز ز عیب کسان بر نخاند بسی ستون خرد بردباری باری بود چو تندی کند تن به خاری بود چو خرسند گشتی به داد خدای توانگر شدی یک دل و پاک رای گر داری تنت راز رنج تن مرد بی رنج بهتر ز گنج هر آن کس که بخشش کند با کسی بمیرد تنش نام ماند بسی همه سر به سر دست نیکی برید جهان جهان را به بد مسپرید همه مهتران آفرین خواندند زبر جد به تاجش برفشاندند، جوان بود سالش سپنج و یکی ز شاهی ورا بهره بودندکی همی راند کار جهان سوفزای قبادن در ایران نبود کت خدای همه کار او پهلوان راندی کسی را بر شاه ننشاندی نه موبد بود او را نه فرمان جهان بود به دستوری سوفزای چنین بود تا بیست و سه ساله گشت به جامندرون باده چون لاله گشت بیامد بر تاج ور به دستوری بازگشتن به جای سفه بد خود و لشکرش ساز کرد بزد کوس و آهنگ شیراز کرد همی رفت شادان سوی شهر خیش زهر کام برداشته بحر خیش همه پار سورا شده چون رهی همی بود با تاج شاهنشهی بدان بود که من شاه بنشاندم به شاهی برو آفرین خواندم گر از من کسی زشت گوید بدوی و را سرد گوید براند زروی همی باش جستی زهر کشوری زهر نامداری و هر مهتری چو آگاهی آمد به سوی قباد ز شیراز و از کار بیداد و داد همی گفت هر کس که جز نام شاه ندارد ز ایران ز گنج و سپاه نه فرمانش باشد به چیزی نه رای جهان شد همه بنده صوف زای هران کس که بود رازدار قباد بر او بر سخنها همی کرد یاد که از پادشاهی به نامی بسند چرا کردی ای شهریار بلند ز گنج تو آگنده تر گنج او به باید گسست از جهان رنج او همه پارس چون بنده او شدند بزرگان پرستنده او شدند ز گفتار بد شد دل کیقباد ز رنجش به دل بر نکردی چیاد همی گفت گر من فرستم سپاه سر او بگردد شود رزم خواه چو من دشمنی کرده باشم به گنج از او دید باید بسی درد و رنج کند هر کسی یاد کردار اوی نهانی ندانند بازار اوی ندارم ز ایران یکی رزم خواه کزی در شود پیش او با سپاه بدو گفت فرزانه مندیش زین که او شهریاری شود بافرین تو را بندگانند و سالار هست که سایند بر چرخ گردنده دست چو شاپور رازی بیاید زجای به در دل بد کنش سوف زاو شنید این سخن شاه و نیرو گرفت هنرها به شست از دلاهو گرفت همانگه جهان دیده ای بفرمود تا برنشیند چوباد به نزدیک شاپور رازی شود بر آواز نخچیر بازی شود همان در زمان برنشاند ورا زری سوگ درگاه خواند ورا دو اسبه فرستاده آمد به ری چو باد خزانی به هنگام دی چو دیدش بپرسید سالار بار و زو آن نامه شهریار بیامد به شاپور رازی سپرد سوار سرفراز را پیش برد برو خاندان نامه کیقوباد بخندید شاپور مهرک که جز سوفزا دشمنن در جهان ورا نیست در آشکار و نهان زهر جای فرمان بران را بخاند سوی تیز فون تیز لشکر براند چو آورد لشکر به نزدیک شاه همان در زمان برگشادند راه چو دیدش جهاندار بنواختش برای تخت پیروز بنشاختش بدو گفت زین تاج بی بهرم به بی بهرهی در جهان شهرم همه سوفزا است بهر از مهی همین نام بینم ز شاهنشهی از این داد و بیداد در گردنم به فرجام روزی بپیچتنم تنم به ایران برادر بودی کت خدای به هستی ز بیداد یر سوفزای به دو گفت شاپور که شهریار دلت را بدین کار رنج مدار یکی نامه باید نوشتن درشت تو را نام و فر و نژاد است و پشت بگویی که از تخت شاهنشهی مرا بهره رنج است و گنج تهی توی باش خواه و منم با گناه نخواهم که خانی مرا نیز شاه فرستادم اینک یکی پهلوان ذکردار تو چند باشم نبان چو نامه بدین گونه باشد بدوی چو من دشمن و لشکری جنگ جوی نمانم که بر هم زند نیز چشم نگویم سخن پیش او جز به خشم نویسنده نامه را خواندند به نزدیک شاپور بنشاندند به سخن سخنها که با شاه گفت شدن کل که بی جاده با قار جفت چو بر نام بر مهر بنهاد شاه بیاورد شاپور لشکر به راه گزین کرد پس هر که بد نام دار پراگنده از لشکر شهریار خود و نام داران پرخاش جوی سوی شهر شیراز بنهاد روی. چو آگاه شد زن سخن سوف زای همان گه بیاورد لشکر ز جای پذیره شدش با سپاهی گران گزیده سواران و جوشن بران. رسیدند پس یک به دیگر فراز فرود آمدند آن دو گردن فراز چو بنشست شاپور با سوف زای فراوان زدند از بد و نیک رای به دود داد پس نامه شهریار سخن رفت هر گونه دشوار و خار چو آن نام را پهلوان به پجمرد و شد کند و تیر روان چو آن نام برخاند شاپور گفت که اکنون سخن را نباید نهفت تو را بند فرمود شاه جهان فراوان بنالید پیش مهان بر که بر خوانده ای نام را تو دانی خود کام را چنین داد پاسخ بدو پهلوان که داند مرا شهریار جهان بدان رنج و سختی که بردم ز شاه برفتم ز زاول ستان با سپاه به مردی رهانیدم او راز بند نماندم که آید به رویش گزند مرا داستان بود نزدیک شاه همان نزد گردان ایران سپاه گریدون که بند است پاداش من تو را چنگ دادن به پرخاش من نخواهم زمان است و پایم ببند بدارد مرا بند او سودمند ز یزدان و بزلشکرم نیست شرم که من چند پالودم خون گرم بدانگه کجا شاه در بند بود به یزدان مرا سخت سوگند بود که دستم نبیند مگر دست تیغ به جنگ آفتاب اندر آورم به می. مگر سرد هم گر سر خوشنواز به مردیز تخت اندر آرم به گاز کنونم که فرمود بندم سزاست سخنهای ناسود مندم سزاست ز فرمان او هیچ گونه مگرد چو پیرایدان بند بر پای مرد چو بنشست شاپور پایش ببست بزد نای رویین و خود برنشست. بیاوردش از پارس پیش قباد، قباد از گذشته نکرده ایچ یاد. به فرمود کورا به زندان برند، به نزدیک ناهوش مندان برند. به شیراز فرمود تا هرچه بود، ز مردان و گنج و ز کشت و درود، بیاورد یک سرسوی تیز فون، سپردش به گنجور او رهنمون چو یک هفته بگذشت هر گونه رای همی راند با موبد از صوف زای چنین گفت پس شاه را رهنمون که یارند با او همه تیسفون همه لشکر و زیر دستان ما ز دهقان و از در پرستان ما گرو اندر ایران بماند درست ز شاهی بباید تو را دست شست بدندیش شاه جهان کشته به سر بخت بدخواه برگشته به چو بشنید مهتر ز موبت سخن به نو تاخت و بیزار شد از کهن به فرمود پس تاش بیجان کنند بر او بر دل و دیده پیچان کنند بکردند پس پهلوان را تباه شدن گرد فرزانه و نیک خواه چو آگاهی آمد به ایرانیان که آن پیل تن را سرآمد زمان خروشی برآمد ز ایران به درد زن و مرد و کودک همی مویه کرد براشفت ایران و برخاست گرد همی هر کسی کرد ساز نبرد همی گفت هر کس که تخت قباد اگر سوه زا شد به ایران مباد سپاهی و شهری همه شد یکی نبردند نام قبادندکی برفتند یک سر به ایوان شاه زبدگوی پر درد و فریاد خواه کسی را که بر شاه بدگوی بود بدندیش او و بلاجوی بود بکشتند و بردند زیبان کشان ز جاماس چستند چندینشان نشان که كه کهتر برادر بود و سرفراز قبادش همی پروریدی به ناز و را برگزیدند و بنشاندند به شاهی برو آفرین خواندند به آهن ببستند پای قباد ز فر و نژادش نکردند یاد چنین است رسم سرای کهن سرش هیچ پیدا نبینی زبون یکی پور بود سوفزارا زارا گزین خردمند و پاکیزه و بافرین جوانی بیازار و زرمهر نام که از مهر او بود پدر شاد کام سپردند بسته به دو شاه را بدان گونه بود رای بدخواه را که آن مهربان کینه صوف زای بخواهد به درد از جان کت خدای بیازار زر مهر یزدان پرست نسودی به بد با جهاندار دست پرستش همی کرد پیش قباد و آن بد نکردیچ بر شاه یاد جهاندار زو ماندن در شگفت ذکردار او مردمی برگرفت همین کرد پوزش که بدخواه من پراشوب کرد اختر و ماه من گریدون که یابم رهایی زبند تو را باشد از هر بدی سود مند ز پاک بردارم آزار تو کنم چشم روشن به دیدار تو بدو گفت زرمهر که شهریار زبان را بدین باز رنج مدار پدر گر نکردان چه بایست کرد ز مرگش پسر گرم و تیمار خرد تو را من به سانه یکی بندم به پیش تو اندر پرستندم چو گویی به سوگند پیمان کنم که هرگز وفای تو را نشکنم از او ایمنی یافت جان قباد ز گفتار آن پرخرد گشت شاد و از آن پس به دور راز بکشاد و گفت که اندیشه از تو نخواهم نهفت گشاده است بر پنج تن راز من جز این نشنود یک تن آباز من همین تاج و تخت از تو دارم سپاس بابم جا جاودانه تو را حق شناس چو بشنید زر مهر پاکیز رای سبک بند را برگشادش زپای فرستاد آن پنج تن را بخاند همه رازها پیش ایشان براند شب تیره از شهر بیرون شدند ز دیدار دشمن به هامون شدند سوی شاه هیتال کردند روی ز اندیشگان خسته و راهجوی، جوی بر این گونه سرگشتان هفت مرد به احواز رفتند تازان چو گرد رسیدند پویان به پرمای ده به دهدر یکی نام بردار مه بدان خان دهقان فرود آمدند ببودند و یک هفته دم برزدند یکی دختری داشت دهقان چون ماه ز مشک سیه بر سرش بر کلاه جهانجوی چون روی دختر بدید ز مغز جوان شد خرد ناپدید همان گه آمد به زرمهر گفت که با تو سخن دارم در نهفت برو راز من پیش دهقان بگوی مگر جفت من گردد این خوب روی بشد تیز و رازش به دهقان بگفت که این دخترت را کسی نیست جفت یکی پاکن بازش آمد به جای که گردی بر احواز برکت خدای گران ماگ دهقان به زرمهر گفت که این دختر خوب را نیست جفت. اگر شاید این مرد فرمان تو راست، را مرین را بدانده که او را هواست. بیامد خردمند نزد قباد چنین گفت که این ماه جفت تو باد. پسندیدی و ناگهان دیدیش، بدانسان که دیدی پسندیدیش، قباد آن را پیش خواند به زانوی کنداورش برنشاند نشاند ابا او یک انگشتری بود و بس که ارزش به گیتی ندانست کس به دو و گفتین نگین را بدار بود روز کین را بود خواستار بدان ده یکی هفته از بهر ماه همی بود و هشتم بیامد به راه بر شاه هیتال شد کیقباد گذشته سخنها به دو کرد یاد بگفتان چه کردند ایرانیان بدی را ببستند یک یک میان به دو گفت شاه از بد خوشنواز همانا بدین روزت آمد نیاز به پیمان سپارم تو را لشکری از آن هر یکی بر سرا و نفسری